و اینم یه حقیقتی است برادران که ما باید این رو بفهمیم. مخالفت‌های جهانی که امروز با ما میشود علتش فقط ایمان ما به خداست، فقط پذیرش ما اسلام است. اسلام را اینه. اگر چنانچه ما به اسلام معتقد نبودیم یا اگر به اسلامی معتقد بودیم که اون اسلام نیمه بیشتری از احکام رو نداشت و به بسیاری از عقاید خود و احکام و شرایع خود آراسته نبود، مثل اسلام بسیاری از کسانی که امروز نوکرهای آمریکا هستند در این منطقه و در هر جای دیگه، اسلام بی جهاد، اسلام بی امر به معروف و نهی از منکر، اسلام بی لن یجعل الله للکافرین علی المؤمنین سبیلا، قرآن بدون آیات فراوان حرکت انبیا. به این چنین اسلام و قرآنی اگر ما معتقد بودیم یقینا با ما هیچ کار نداشت.